در این ویدیو میخواییم که راجع به یک استراتژی بسیار بسیار کاربردی در بازار کریپتو صحبت بکنیم به نام هولد و ترید در بولران که اگر این استراتژی را یاد بگیرین دیگه از رشد هیچ آلت کوین جا نمیمانین. پس برو که بریم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. خب عزیزان، امروز میخوایم که راجع به یک استراتژی بسیار بسیار مهم کاربردی در بازار ارزهای دیجیتال صحبت بکنیم که کسایی که در بازار کریپتو فعالیت دارن میتونن که از این استراتژی استفاده بکنن که هم برای سرمایه گذارها یعنی اینوستورها همین که برای تریدرها میتونه که خیلی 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 مفید و کاربردی باشه. خب عزیزان، اگر بخوایم که همه استراتژی را براتون یک توضیح ساده بدم که اصلا ما چیکار میکنیم در بازار، بذارید بریم روی پاورپوینت یک توضیح مختصر براتون در حد 2 دقیقه اونج توضیح بدم و برمیگردیم روی چارت پوزیشن هایی که من خودم گرفتم براتون یک چند تایشان نشان میدم که با این استراتژی کامل آشنا شوین و درک کنین که استراتژی چطوری کار میکنه. خب این استراتژی را ما نامش گذاشتیم استراتژی هولد و ترید در بولران که این اولین نکته ایشی هست که حتما در بولران باشه. یعنی ما باید که بتانیم شناسایی بکنیم که بازار در یک بولران قرار داره که ما در 10 جلسه گذشته راجع به موضوع خیلی مفصل صحبت کردیم که ما چطوری میتونیم که سایکل ها و همین چرخه های مارکت شناسایی بکنیم تا اینکه بتانیم تشخیص بدیم که ما در بولران قرار داریم یا نه، که این استراتژی فقط مخصوص بولران هسته که در ادامه براتون کامل توضیح میدم. خب مزیتی که این استراتژی برای ما داره این هسته که ما در مارکت تقریبا میتونم بگم که اگر ما از همین استراتژی استفاده بکنیم تقریبا هیچ فرصتی را در بازار از دست نمیتیم. مثلا فرض کنین که شما بیت کوین خریدین، یعنی در قیمت‌های پایین 25000 20000 30000 بیت کوین خریدین و تارگت شما برای بیت کوین مثلا هسته 80000 100000 یا 300000. مثلا یک همچین تارگت های بالایی را برای بیت کوین دارین. حالا شما را فکر کنین که آلت سیزن شروع شده و خیلی از کریپتوهای دیگه، آلت کوین های دیگه، ایدی یا سولانا یا مثلا اتریوم یا بی ام بی یک محرکه ای داره شروع میکنه به رشد کردن. حالا شما نمیتونین که بیت کوین خود بفروشین به این مثلا ایدی بخرین. بعد اینجا شما چیکار میکنین؟ شما مین با پیر بیت کوین و ایدی مین ایدی ترید میکنین که ما در روش میگیم که همه استراتژی یا روش هولد و ترید. یعنی شما بیت کوین یا یک کوین دیگه ای را هولد میکنین و با او کوینی که هولد کردین مین توکن هایی که مستعد رشد هست را ترید میکنین. که ما در بازار کلا دو روش داریم. یک روشی هسته که ما میگیم که هولد بیت کوین و ترید آلت کوین ها. یعنی شما مین 70-80% پورتفوی خود یا کل دارایی خود اصلا دیگه تتر ندارین، مین شما بیت کوین میخرین و با بیت کوین مین مثل تتر رفتار میکنین. مثلا ارز پایه شما میشه بیت کوین و شما مین با بیت کوین آلت کوین های دیگر را ترید میکنین که این اولین روش و محبوب ترین روش است که خیلی از هولدرها، از سرمایه گذارها و فعالینی که در بازار فعالیت داره از همین روش استفاده میکنه که خیلی خیلی محبوب است. و همونطور روش دوم ما یه هسته که هولد کوین های نیتیو و ترید توکن های همان شبکه که این روش یک خورده پیچیده تر هسته ولی خیلی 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 هم کاربردی هسته که اکثر نهنگ ها یا کسایی که هولدرهای بسیار بزرگ هستن من از همین روش استفاده میکنن. مثال من توکن فانتوم میخرن و وقتی که توکن فانتوم در حال رشد است مثلا تارگت های خیلی بالایی برای فانتوم دارن و در حینی که فانتوم داره رشد میکنه اصلاح میکنه میان همون کامیونیتی فانتوم برای توکن های شبکه فانتوم هم میان محرکه درست میکنن. مثال برای صرافی غیر متمرکزشان یک آپدیت درست میکنن. مثال یک پروژه را لانچ میکنن که NFT هسته، یک پروژه را لانچ میکنن که AI هسته. این پروژه ها را بعد همون سرمایه گذارهای همون شبکه که همهشان هولدر مثلا فانتوم هسته من همون توکن هایی که تازه لیست میشه یا توکن هایی که در قبلا لیست شده را با همین پیر فانتوم به همون توکن ترید میکنن. یعنی هولدرها با استفاده از این روش میان توکن های فانتوم خود افزایش میدن که ایرا دیگه ما برایش احتمالاً در آینده یک ویدیو جداگانه یعنی
بعضی توکن ها را که خودم میرم مثلا خرید میکنم چی میکنم، یک ویدیو ازش درست میکنم براتون، یعنی در اختیارتان قرار میتم که یک خورده بحث فاندامنتالی داره که مثلا شما چطوری یک توکن را به این انتخاب بکنین که بیشتر برای اینوستورا به کار مرن، که برای ترید ما زیاد از این استفاده نمیکنیم. ما برای ترید اینمی روش بالا هولد بیت کوین و اتریوم، 2 تا 3 تا از همین کوین های برتر ما هولد میکنیم و با او میایم چیکار میکنیم؟ توکن های دیگه ای را، هر توکنی که باشه را ما ترید میکنیم، که بهترین روش همین هولد بیت کوین و ترید آلت کوین ها هسته. خب برگردیم روی چارت، یک توضیحاتی هم در اونجا خدمتتون عرض بکنم. خب ما برای ترید کردن و پیر بیت کوین، اگر شما بیاین در قسمت فیوچرز هر صرافی که تقریبا 90% صرافی ها یمی گزینه را دارن، یعنی قسمت اگر دقت کرده باشین، بذارید من رو بزرگ کنم خب دیده شوه. مثلا ما اینجا داریم USDT و در این قسمت فیات و دیگه، که این قسمت هم ما بیت کوین داریم. روی هر کدوم از اینا که ما کلیک بکنیم، یعنی ارز پایه ما اینجا ثابت میشه. مثلا الان ارز پایه ما BNB هسته که ما در صرافی بایننس هستیم و BNB اینجا ارز پایه هسته که در خیلی از جفت ارزها قابل ترید هسته. و همونطور ما بیت کوین در قسمت داریم که اگر روش کلیک بکنیم میبینیم که ارزهای بسیار بسیار زیادی را ما میتونیم که با بیت کوین ترید بکنیم، که به خاطر همین هسته که بیت کوین و همو موضوعی که خدمتتون عرض کردم خیلی خیلی محبوب هسته و ما میتونیم که از این قسمت بریم هر جفت ارزی را که خواستیم از اینجا انتخاب بکنیم. مثلا لایت کوین به بیت کوین، فانتوم به بیت کوین، ADA به بیت کوین، هر ارزی را، چین لینک به بیت کوین، از اینجا بریم پیدا بکنیم. و اگر ارزی داریم که نمیدانیم چی پیرایی داره، در این قسمت میتونیم که نام همو ارز جستجو بکنیم. خب خلاصهش همین میشه که ما میتونیم جفت ارزهای مختلفی را از قسمت بریم با پیر بیت کوین انتخاب بکنیم. در این قسمت ایکس هایی که مثلا اینجا نوشته 10x 5x و اینی ایکس هایی که در اینجا نوشته کرده همون مقدار همین لیوریج برای ما، یعنی در اختیار ما قرار میده. مثلا روی اتریوم 10x داریم، روی سولانا 5x داریم، یعنی تا لیوریج 5 میتونیم ازش استفاده بکنیم. روی BNB 10x داریم، روی XRP 10x داریم. و همونطور موضوع دیگه هم که در این قسمت مطرح هسته، چارت بیت کوین، یعنی پیر بیت کوینی هر ارز برای ما خیلی خیلی برای تحلیل اهمیت داره. مثلا شما فرض کنین که میخواین روی XRP بیاین چیکار کنین؟ سرمایه گذاری بکنین. ما 2 تا یا 3 تا چارت حتما در پیر XRP باید چک بکنیم. مثلا XRP به پیر بیت کوین، XRP به پیر تتر و XRP به پیر اتریوم. این 3 تا پیر اگر چک بکنیم برای ما مثلا هر سه همین چارتا، هر سه همین پیرا در یک شرایط مناسب برای بای باشه، در اونجا بای ما بهتر جواب میده. یعنی احتمال برد ما از بای و احتمالی که ما سود بکنیم خیلی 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 زیادتر میشه، که برای پرایس اکشن یا برای تحلیل کردن هم ما رو میتونه که خیلی خیلی کمک بکنه که ما از پیر بیت کوین و اتریوم استفاده بکنیم و بریم مثلا چارت پیر بیت کوینی XRP را تحلیل بکنیم و چارت پیر تتری XRP را هم تحلیل بکنیم و چارت پیر اتریومش هم تحلیل بکنیم. اگر هر سه ایشون در یک شرایط بای قرار داشت، یعنی در یک دیسکانت زون بود، در یک جایی بود که مناسب خرید بود، ما میتونیم احتمال زیادی برای خود در نظر بگیریم که این چارت میتونه، یعنی همین ارز XRP میتونه که رشد خوبی را بکنه. پس بعد از هر ارزی را که خواستین با پیر، حتی مثلا شما بیت کوین اصلا ندارین، میخواین که فقط با پیر تتر ترید بکنین، حتما یک سر در پیر بیت کوینی همو ارزم بزنین و از این لحاظم حتما چک بکنین که این کار وین ریت و قدرت تحلیل شما را به شدت بالا میبره. خب برای نمونه یک پوزیشنی که من در چند وقت پیش روی ارز XRP و بیت کوین گرفته بودم، در اینجا براتون نشان میدم که شما متوجه شوین که چه پتانسیل هایی میتونه که در همین پیر بیت کوینی آلت کوین ها هم باشه. خب ما اینجا آمدیم ارز XRP را تحلیل ازش کردیم و دیدیم که در این ناحیه ما یک زونی داشتیم که بالایش نقدینگی داشت و از اینجا یک حرکت خیلی خوب داشت و وقتی که قیمت از اینجا به شکل فشرده و CP داشت برمیگشت و در این قسمت ما دیدیم که نقدینگی ایجاد نشد،
پس اینی نقدینگی میتونست که تارگت قیمت باشه، یعنی بعد از جمع کردن این نقدینگی و یک اوردر بلاک خیلی خوبم داشتیم که مصرف نشده بود و وقتی که قیمت آمد اینجا ده همین نقدینگی ببینین که جذب نقدینگی داره انجام میشه که خود همین در آینده میشه تبدیل میشه به اوردر بلاک. و در این قسمت هم یک شکست استراکچر داشتیم، شکست ساختار را داشتیم که این سقف بود که یعنی کف درست کرده بود و از اینجا آمد این شکسته شد و در این قسمت از خود یک ناحیه جا گذاشته بود و در یک بار اینجا آمد مصرف شد و اینجا ما تاییدیه دوم داشتیم، یعنی BOS داشتیم. وقتی که ما یک همچین استراکچر داریم، مثلا روند تایید شده که صعودی شده و اینجا شکست هم داریم ولی بالاش کندل کلوز نمیکنه، پس این نیاز بر نقدینگی داره که ما در این قسمت ها یک سری نقدینگی در تایم پایین داشتیم ولی نقدینگی زیاد جذاب نبود که میتونست قیمت بیاد چیکار بکنه، خود اینمی زونی که اینجا داریم بیاد نقدینگی بکنه، بعد از نقدینگی برای ما تاییدیه بده که یک ستابی هسته که انشالله در آینده برای مباحث پرایس اکشنی خدمتانی را آموزش میتم. و در این قسمت وقتی که بازار در این قسمت آمد بعد از نقدینگی کردن همین کف که ما اینی کف در اینجا داریم که یک اوردر بلاک هم در قسمت داریم و با اینی کندل آمد همین کف نقدینگی شد که این خطی که ما اینجا مشخص کردیم اما علامت نقدینگی هسته و بعد از این که این نقدینگی شد ما میریم چیکار میکنیم؟ در تایم پایین دنبال تاییدیه هستیم که من رفتم در تایم 1 ساعته و این قسمت دنبال چی گشتم؟ دنبال تاییدیه گشتم. خب این قسمت اینی کندلی بود که همین کف آمد نقدینگی کرد و بعد از این که همین نقدینگی اینجا انجام شد آمد یک استراکچر اینجا برای ما ساخت. میبینین که اینجا یک سوینگ زدم و سوینگ بعدی یعنی کفا و سقفای بالاتر از هم و دوباره اینجا یک نقدینگی را جمع کرد و رفت اینی سقف اصلی ما که اینجا هسته این سقف چیکار کرد؟ یعنی تغییر ساختار داشتیم یا به اصطلاح ICT یا به اصطلاح سمارت مانی چنج داشتیم که همین چنج وقتی که اینجا اتفاق افتاد دوباره ما میتونستیم چیکار بکنیم؟ بریم اینجا منتظر چی باشیم؟ منتظر دیسکانت باشیم که ما اینجا یک اوردر بلاک داشتیم که اوردر بلاکش تقریبا اینی کندل میشه و وقتی که ما اینجا یک شکست ساختار داریم ما میتونیم در ناحیه های 50% اوردر بلاک خود منتظر تاییدیه دوم باشیم که ما اینجا یک ساختار دیگه شکل گرفت که میبینیم روند ما کاملا CP هسته و وقتی که داره میه پایین میبینیم که در این قسمت دوباره ما شکست ساختار داشتیم که این سقف بود که اینجا شکسته شد و دوباره اینجا شکست BOS داشتیم و بعد از اینکه همین شکست انجام شد ما اینجا یک نقدینگی داشتیم، یک لیکویدیت پول داشتیم که این لیکویدیت پول وقتی که جمع آوری شد بعد از جمع آوری شدن این لیکویدیت پول کندل تاییدیه رو داشتیم که اینی کندل ما داشت میگیم ریورسال کندل که دو تا پشت سر هم داشتیم، یکی اینجا داشتیم یکی اینجا داشتیم و همونطور یک کندل انگولف داشتیم که من بعد از دقیقاً اینی کندل انگولف که اینجا بسته شد در اینجا پوزیشن خود باز کردم که من استاپ خود در پایین گذاشتم، در این قسمت در زیر اوردر بلاک گذاشتم که اوردر بلاک ها معمولاً وقتی که این رقمی هسته که بازار میره بالا و از این اوردر بلاک دور نمیشه احتمالی که وقتی که بازار میره که همین اوردر بلاک ریتست بکنه یعنی بعد از شکسته شدن سقف اوردر بلاک بازار که سری برمیگرده ریتست بکنه احتمالی که کف همین اوردر بلاک ببینه یعنی ناحیه PI یا ناحیه 75% ببینه خیلی خیلی زیاد هسته. به همون خاطر من استاپ خود اینجا زیر ای کف نگذاشتم، استاپ خود گذاشتم زیر کل اوردر بلاک که دیگه ریسک نکرده باشم، یعنی یک معامله سیف داشته باشم. و همونطور پوزیشن خود که اینجا گرفتم استاپ خود از زیر اوردر بلاک گذاشتم. تی پی ما هم که ما در این قسمت وقتی که بازار از بالا به سمت پایین می آمد این قسمت رو نگاه کنین، ما اینجا یک اوردر بلاک داشتیم که مصرف نشده بود. ما تقریبا آمدم 50% پوزیشن خودم در زیر همین اوردر بلاک خارج کردم و همونطور در این قسمت یعنی ما 3 تا تارگت برای همین پوزیشن داشتم. تارگت اول زیر اوردر بلاک اینجا و تارگت دوم
این قسمت ما 2 تا اوردر بلاک داشتیم که این اوردر بلاک ها مصرف شده بود و این اوردر بلاک یک اوردر بلاک تقریبا ضعیفی بود، ولی یعنی مصرف شده بود، ولی دیگه آمدم نصف پوزیشنی که باقی مانده خود نصفشه در اینجا خارج کردم و همونطور یک اوردر بلاک خیلی قوی و مصرف نشده در اینجا داشتیم که من آمدم در زیر همه اوردر بلاکم نصف پوزیشن خود خارج کردم که کلا 3 تا تارگت داشت و تقریبا یک روز معاملاتی طول کشید که همه پوزیشن تیپی شود که این حرکت هایی که در همین پیر بیت کوین انجام میشه معمولا این رقم پامپ و دامپی هسته، چون که در پیر بیت کوین اکثر ارزها که وقتی حرکت میکنن خیلی شارپ حرکت میکنن، به همون خاطر هسته که ما میایم چیکار میکنیم؟ از تایم بالا استفاده میکنیم. میبینین که تایم تاییدیه ما تایم 1 ساعته هسته، یعنی من اصلا نمیرم در تایم 15 دقیقه یا 5 دقیقه. از در بعض شرایطی که مثلا من در تایم 4 ساعته یا تایم 1 ساعته مثلا اوردر بلاک داشته باشم، میرم در تایم 15 دقیقه تاییدیه میگیرم. ولی ما بیشتر یعنی تاکید من هسته که اگر در پیر بیت کوین ترید میکنین حتما چیکار بکنین؟ بین از تایمای 1 روزه یا 4 ساعته استفاده بکنین که مثلا اگر شما بین در تایمای پایین در تایم 5 دقیقه 15 دقیقه میبینین که اینجا نوسانات بسیار بسیار زیادی داریم که اصلا پیشنهاد نمیشه که از تایم پایین استفاده بکنین. ولی تایم بالا تایم 1 روزه 4 ساعته و 1 ساعته میتونه که خیلی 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 موقعیت‌های خوبی را برای ما بده که امور رقمی که گفتم معمولا وقتی که مثلا XRP در پیر بیت کوین پامپ میشه، ببینین که با یک کندل 1 روزه چی مسیری را طی میکنه و همونطور برای دامپ هم همون رقم است. اکثر جایا وقتی که دامپ میکنه مثلا یک کندل بسیار بسیار حرکت های بزرگی را میزنه که اگر شما در تایمای پایین باشین خیلی خیلی میتونه که شما را آسیب پذیر بکنه که در اکثر مواقع وقتی که یک روند در پیر بیت کوین شروع میشه معمولا 2 روز 3 روز 4 روز بیشتر طول نمیکشه. به همه خاطر ما میایم چیکار میکنیم؟ پوزیشن های کوتاه مدت میگیریم دیگه، پوزیشن های بلند مدت نمیگیریم. مثلا این قسمت رو نگاه کنین، ما در این قسمت یک اوردر بلاک داشتیم که اینجا آمده یک حرکت خیلی خوبی را درست کرده و سری برگشته و همونطور این قسمت رو نگاه کنین 2 روز 3 روز رشد کرده و سری برگشته که اینا دیگه یک سری مهارت میخوایم، مهارت پرایس اکشنی حتما باید که داشته باشین. مثلا ارز BNB هم موقعیت‌های بسیار بسیار خوبی را ایجاد میکنه و همونطور اکثر ارزها داره در پیر بیت کوینی، یعنی بعد از این بیشتر میشه. مثلا الان ما در شروع بولران هستیم، در شروع آلت سیزن منظورم هسته که احتمالی که آلت سیزن شروع شود خیلی زیاد هسته و اکثر سرمایه‌گذارایی که مثلا بیت کوین داره، اتریوم داره، اینا میان چیکار میکنن؟ دیگه بیت کوین و اتریوم خود نمیفروشن، فقط میان با پیر بیت کوین و اتریوم آلت کوین ها را ترید میکنن که از این به بعد اهمیت چارت بیت کوینی آلت کوین ها خیلی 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 برای ما زیاد میشه، چون که هدف ما از استراتژی هسته که بریم با پیر بیت کوین چیکار بکنیم؟ مثلا BNB رو ترید بکنیم، در قسمت بخریم، در قسمت ها بفروشیم، مثلا یک سودای خیلی کوچیک ازش بگیریم. برای چی؟ برای که تعداد بیت کوین های خود افزایش بدیم. پس ما به عنوان یک دی تریدر یا مثلا یک کسی که 24 ساعت پای بازار باشه، اگر این کار انجام بدیم یا حتی وین ریت استراتژی ما پایین باشه، میتونه که همه تعداد بیت کوین هایی که ما هولد داریم حتی آسیب بزنه و تعدادش کم بکنه که در کل روش بسیار بسیار روش محبوبی هسته. یعنی من خودم که بیشتر چارت بیت کوینی آلت کوین ها رو بررسی میکنم که بسیار بسیار میتونه که برای ما کمک کننده باشه و میتونیم که موقعیت های معاملاتی بسیار بسیار خوبی را روی آلت کوین ها پیدا بکنیم و از اونا استفاده بکنیم که میتونه سودای خیلی خیلی خوبی را برای ما بده، ما در همون هدف خود برسیم که هدف ما هسته که تعداد بیت کوین یا اتریوم خود افزایش بدیم. همونطوری که گفتم حتما باید که پرایس اکشن یا یک استراتژی وین ریت مشخص و ریسک و ریوارد مشخصی داشته باشین که من خودم به شخصه از اوردر بلاک ها خیلی خیلی زیاد نتیجه گرفتم
که مثلا اوردر بلاک ها رو می مشخص میکنم و با همین اوردر بلاک هایی که در تایم روزانه و 4 ساعته مشخص میکنم میتونم که معاملات خوبی را بگیرم. بیشتر من از همین روش استفاده میکنم تا جایی را که من بک تست گرفتم و استفاده کردم. اوردر بلاک ها میتونه که خیلی خیلی برای ما کاربردی باشه اگر اوردر بلاک ها را بلد باشین. البته منظور مو اوردر بلاک هایی که اکثر یوتیوبرها آموزش میتن نیسته. ما اوردر بلاک حتما برایش یک ویدیو میسازیم که اوردر بلاک برای ما یک چیز کاملا متفاوت از او مفهومی است که از اوردر بلاک بین مردم جا افتاده. مثلا ما اینی نوعیه را اینی حرکت اوردر بلاک میگیم که خیلی ها میگن که اینی کندل اوردر بلاک است یا اینی کندل اوردر بلاک است یا مثلا اینی کندل اوردر بلاک است. میبینیم که اینا یک سری توهمات هست که خیلی ها میان چیکار میکنن از او برای ویو گرفتن یا برای اگه همچین چیزای استفاده میکنن. اوردر بلاک هایی که ما استفاده میکنیم کاملا متفاوت است. مثلا اینی ناحیه یک اوردر بلاک است که تانسته قیمت روندش تغییر بده. اینی ناحیه یک اوردر بلاک است که تانسته قیمت به سمت بالا حرکت بده. یا مثلا اینی ناحیه یک اوردر بلاک است که اگر به این رو مشخص بکنیم اینی میشه یک اوردر بلاک. که راجع به اوردر بلاک ها ما مییم چیکار میکنیم انشالله که در آینده نزدیک یک ویدیو میسازیم، چون که خیلی از عزیزان سوالش همی بود که اوردر بلاک ها را ما چطوری ازش استفاده بکنیم یا اصلا اوردر بلاک ها اصلا چی هستن، که انشالله به زودی در این مورد ویدیو میسازیم. چون که بازار کریپتو نقدینگیش به شدت پایین هستن و چیکار میکنن اونا مین با استفاده از همین اوردر بلاک ها اوردرهای خود پر میکنن و سعی میکنن که از بازار استفاده بکنن. که اگر ما اوردر بلاک ها را به طور درست و حرفه‌ای بلد باشیم میتونیم که خیلی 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 از اینا به نفع خود استفاده بکنیم. مثلا این ناحیه را نگاه کنین، ما اینی حرکت را میگیم اوردر بلاک، مثلا از اینی تا اینی ناحیه را که میبینیم که اینجا ما یک اوردر بلاک داریم، قیمت رفته بالا. وقتی که برگشته در اوردر بلاک ما میبینیم که چه پروازی کرده. اینجا ما دوباره یک اوردر بلاک داریم که وقتی اگر قیمت دوباره برسه اینجا انتظار بازگشت داریم. که اینا دیگه مباحث پرایس اکشنی میشه که ما نمیخوایم اینجا وارد پرایس اکشن شویم. انشالله اینا را در مباحث پرایس اکشن خدمتتان عرض میکنم. این ویدیو میشه قسمت 11 یا تقریبا میتونم بگم قسمت آخر، ولی یکی دو تا یا سه تا ویدیوی دیگه برای جمع‌بندی و برای از اینکه ما یاد بگیریم که چطوری از همین مباحثی که ما در 10 جلسه گذشته که قضیه جلسه میشه 11 جلسه از اینا یاد گرفتیم چطوری ازش درست استفاده بکنیم. حتما یک دو تا سه تا ویدیو تکمیلی میسازم. در ویدیوی بعدی ما میایم یک جمع‌بندی میکنیم و مباحثی که یاد گرفتیم میایم یک تقریبا یک چک لیست درست کردیم که او را هم برایش یک ویدیو میسازم که مثلا الان شما میخواین یک ارز را بخرین چی شرایطی باید داشته باشه. که ما اونجا یک چک لیست داریم که او چک لیست حتما تیک میزنین و همه شرایط که اوکی بود میتونین با خیال راحت رویش سرمایه گذاری بکنین. خب عزیزان، امیدوار هستم که از این ویدیو و از این دوره خوب استفاده کرده باشین. حتما پیشنهاد میکنم که ویدیوهای دوره کریپتو تریدینگ از اول تا آخر با حوصله بشینین نگاه بکنین و تمرین بکنین. اگر از این ویدیو خوشتان آمده این ویدیو رو لایک بکنین و همونطور کانال ما را با دوستا و عزیزانتان به اشتراک بگذارین که اونا هم بتونن از این ویدیوها و از این مطالب استفاده بکنن. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتون.